جلسه رو به دست برادر جان میسپاریم که برامون صحبت کنن. Right, well, good afternoon. عصر همگی بخیر. We're talking about the birth of Jesus today. خب ما امروز میخوایم در مورد تولد عیسی صحبت کنیم. And it's a time of the year when a lot of people spent time thinking about the birth of Jesus. و اون در واقع زمانی از سال هست که خیلی از افراد در واقع به تولد عیسی فکر میکنن. So it's a good idea to look in the Bible and see what the real thing is that actually happened. پس ایده خوب اینه که به کتاب مقدس مراجعه کنیم و نگاهی بندازیم که ببینیم که اتفاق واقعی به چه صورت افتاده. So the birth of Jesus actually appears in a lot of places in the Bible, but just in hints and little details. خب تولد عیسی مسیح در خیلی جاهای مختلفی در کتاب مقدس در واقع ذکر شده و اتفاقش گفته شده، ولی یک سری جاهایی با جزئیات خیلی بیشتری گفته شده. And the two detailed accounts are in the Gospel of Matthew and the Gospel of Luke. و اون دو جایی که در واقع خیلی با جزئیات گفته شده تولد عیسی مسیح در انجیل متی و انجیل لوقا هست. And we're going to begin looking in the Gospel of Luke in chapter 1. و میخوایم که با نگاه انداختن به انجیل لوقا باب 1 شروع کنیم. And we're going to start thinking about Yahya, John the Baptist. و میخوایم که الان با در واقع فکر کردن به یحیی تعمید دهنده شروع کنیم. So if we start off with Luke chapter 1 and read verses 5 to 7. پس اگر که لطفاً لوقا باب 1 آیات 5 تا 7 رو برامون یکی از دوستان بخونن ممنون میشم. So could someone read that? Yes, of course. دوستان کسی هست برامون بخونن؟ لوقا باب 1 آیات 5 تا 7. در زمان هیرودیس پادشاه یهودیه کاهنی میزیست زکریا نام از کاهنان گروه ابیا. همسرش الیزابت نیز از تبار هارون بود. هر دو در نظر خدا پارسا بودند و مطابق همه احکام و فرایض خداوند بی‌عیب رفتار می‌کردند. اما ایشان را فرزندی نبود، زیرا الیزابت نازا بود و هر دو سالخورده بودند. So this is the beginning of the story of Yahya. خب این شروع داستان درباره یحیی هست. These are the parents of Yahya, the Zechariah and Elizabeth. خب اینها پدر و مادر یحیی هستند که زکریا و الیزابت هستند. And Zechariah is a priest. و زکریا یک کشیشه. Which means that he worked in the temple in Jerusalem. و این به این معنیه که اون در یک معبد در اورشلیم کار میکرده. And it tells us which of the groups of priests that he was a member of. و این موضوع به ما میگه که در واقع اون عضوی از کدوم گروه از کشیش ها بوده. So there were 24 of these, and John the Baptist's father Zechariah is part of the group that's known as the Abia, after the first person that was a founder of that group. و در واقع 24 تا گروه بودن این گروهان و در واقع پدر یحیی تعمید دهنده که زکریا بوده جزو یکی از این گروه ها بودن که اسمش ابیا بوده که البته این گروه ها بعد از اسم اولین نفری که در واقع مؤسس این گروه بوده نامگذاری می شدن. And that comes in as a useful bit of information later on when we're trying to work out what time of the year Jesus was born. و در واقع اطلاعات مفیدی به ما میده که بعداً میخوایم بدونیم که دقیقاً در چه زمانی در سال عیسی مسیح به دنیا اومده. So in
verses 8 to 17. I don't think we need to read those. There's an announcement of the coming birth of John. و در آیات 8 تا 17 که فکر میکنم نیاز هست که الان خونده بشه، در واقع در مورد تولد یحیی صحبت میکنه. But you might notice if you look at it that in verse 8, this is when Zechariah was on duty. Most of the time he wouldn't be, but just for 2 weeks in a year, his group was on duty and Zechariah is there in Jerusalem in the temple. و اگر که به آیه 8 در واقع دقت کنید میبینید که زکریا سر در واقع داشته وظیفه‌ش رو اون موقع انجام میداده و سر کارش بوده که البته خیلی زیاد این اتفاق نمیافتاده. 2 هفته در سال بوده که این اتفاق میافتاده و اون موقع توی اون 2 هفته قرار داشته و زکریا در واقع سر کار در اورشلیم بوده. And Zechariah is surprised because an angel meets him in the temple. و زکریا در واقع در معبد که بوده یک فرشته اون رو ملاقات میکنه. And the angel tells Zechariah that he and Elizabeth will have a boy and he's going to be called Johanna. و در واقع زکریا فرشته بهش میگه که قراره که تو و همسرت در واقع بچه دار بشید و قراره یک پسر داشته باشین و شما قراره که اون پسر رو یوحنا بنامید. It gets confusing because in Arabic that will be Yahya and in the Quran that's what John is known as. و یک مقدار در واقع گیج کننده هست چرا که در به زبان عربی یوحنا به معنی یحیی هست، یعنی یحیی گفته میشه و این گونه در قرآن خطاب شده. But it's the same person even though he has sometimes called Johanna and sometimes called Yahya. ولی خب یک فرد هست، بعضی وقتا یوحنا نامیده میشه به یک زبان دیگه و بعضی وقتا به زبان دیگر در واقع یحیی. So as a sign Zechariah finds he can not talk anymore. و به عنوان نشانه در واقع زکریا احساس کرد که نمیتونه صحبت کنه. But he makes signs to people, they realize something's happened, and in the end he goes home with Elizabeth. ولی این نشانه برای این بود که در واقع افراد پیرامونش بفهمن که یه اتفاق خاصی افتاده و بعد از اون در واقع اون رفت خونه پیش الیزابت. And then we get Luke chapter 1 verses 24 and 25. و سپس لوقا باب 1 آیات 24 و 25 رو داریم. So someone could read that please. ممنون میشم اگر لوقا باب 1 آیات 24 و 25 رو بخونید. بخونم خواهرزارا من. ممنون میشم، بله بفرمایید. چندی بعد همسرش الیزابت آبستن شد و 5 ماه خانه‌نشینی اختیار کرد. الیزابت میگفت خداوند برایم چنین کرده است. او در این روزها لطف خود را شامل حال من ساخته و آنچه را نزد مردم مرا مایه ننگ بود برداشته است. Right. Mamnoon. So Elizabeth starts to have a baby and for 5 months she stays away from everybody. پس الیزابت در واقع باردار میشه و به مدت 5 ماه از دیگران دور میمونه. And then we find in the 6th month that an angel appears to somebody else. و سپس در ماه 6 میبینیم که اون فرشته به فرد دیگه ای ظاهر میشه. So if you could read verses 26 and 27. پس اگر که زحمت بکشید آیات 26 و 27 رو هم بخونید ممنون. چشم. در ماه 6 جبرئیل فرشته از جانب خدا به شهری در جلیل فرستاده شد که ناصره نام داشت تا نزد باکره مریم نام برود. مریم نامزد مردی بود یوسف نام از خاندان داوود. Right. Mamnoon. So
the angel, maybe a different angel, but an angel that appears to Mary. This is now 6 months after the angel first appears to Zechariah. خب یک فرشته‌ای که احتمالاً حالا یک فرشته دیگه‌ای بوده، متفاوت بوده، ولی به هر حال به مریم ظاهر میشه و اون اتفاق در واقع 6 ماه بعد از اون وقتی بوده که به زکریا فرشته نازل میشه. And she's a young woman who is expecting to get married very soon. و مریم در واقع یک زن جوانی بوده که انتظار داشته که خیلی زود با در واقع ازدواج کنه. And the angel says, you're going to have a baby. و فرشته بهش میگه که تو قراره که یه بچه‌ای داشته باشی. And it's going to be a very special baby. و این بچه قراره که یک بچه خیلی خاصی باشه. So let's read what the angel says in verses 30 to 33. خب اجازه بدید ببینیم که فرشته چی گفته دقیقاً در آیات 30 تا 33 لطفاً. اما فرشته وی را گفت ای مریم مترس، لطف خدا شامل حال تو شده است. اینک آبستن شده پسری خواهید زایید و نامش را عیسی خواهی نهاد. تا 33 خوندیم؟ نه عذر میخوام. او بزرگ خواهد بود و پسر خدای متعال خوانده خواهد شد. خداوند خدا تخت پادشاهی پدرش داوود را به او عطا خواهد فرمود. او تا ابد بر خاندان یعقوب سلطنت خواهد کرد و پادشاهی او را هرگز زوالی نخواهد بود. Mamnun. So it's going to be a very special child that Mary is going to have. خب این بچه‌ای که مریم قراره در واقع به دنیا بیاره یک بچه خیلی خاص قرار بشه. He's going to be the son of God. اون بچه قراره که پسر خدا باشه. And he is going to be the son of David who was promised, who is going to rule the world. و اون قراره که پسر داوود بشه که وعده داده شده بود که قراره به کل جهان حکمرانی کنه. And Mary is surprised. That's a bit of an understatement. She's very surprised. و مریم خب توی اون شرایط که قرار گرفت خیلی متعجب شد. And in verse 34 she says, how can this happen? و در آیه 34 میگه که چطور همچین اتفاقی ممکنه بیفته؟ And the answer the angel gives is in verses 35 and 36, if you could read that, please. And 37. Yes. و در واقع پاسخی که فرشته میده در آیات 35 تا 37 هست. اگر که بخونید ممنون میشم. فرشته پاسخ داد روح القدس بر تو خواهد آمد و قدرت خدای متعال بر تو سایه خواهد افکند. از این رو آن مولود مقدس و پسر خدا خوانده خواهد شد. اینک الیزابت نیز که از خویشان توست در سن پیری آبستن است و پسری در را دارد. آری او که میگویند ناز است، در ششمین ماه آبستنی است، زیرا نزد خدا هیچ امری ناممکن نیست. So the child is going to be born by the power of God. خب اون بچه قراره به دنیا بیاد با قدرت خدا. Mary remains a virgin. There's no sexual relations involved. و مریم همچنان باکره هست و هیچ ارتباط جنسی نداشته. And in verse 38, Mary agrees to have the baby. و در آیه 38 مریم میپذیره و قبول میکنه که بچه دار بشه. And notice we read in verse 36, this is the 6th month of Elizabeth's pregnancy.
و توجه کنید که همونطور که توی آیه 36 دیدیم این 6مین ماه بارداری الیزابت هست. So Mary is going to have a child, a very special child. Is going to be the Son of God. خب مریم قراره که یک بچه‌ای داشته باشه، یک بچه خیلی خاص که قراره پسر خدا باشه. And there's going to be no human father involved. و هیچ پدر زمینی قرار نیست که توی این قضیه نقشی داشته باشه. Well, Mary goes away and she goes to visit Elizabeth in verse 39. خب مریم در واقع راهی میشه تا بره الیزابت رو ببینه در آیه 39. So Elizabeth is some relative of Mary. It's not exactly clear which. خب الیزابت یکی از خویشاوندان مریم بوده که البته دقیقا معلوم نیست کدوم خویشاوندش بوده. It might be a cousin, but the Greek word might mean other relationships as well. خب ممکنه که مثلا یک دختر عمویی بوده باشه، ولی این لغتی که توی عبری هست، توی یونانی هست، به این معنیه که ممکنه خب خویشاوند دیگه‌ای بوده باشه. And she stays with Elizabeth for a while. خب اون برای یه مدتی پیش الیزابت میمونه. But in verse 56, well, someone could read verse 56, please. و ممنون میشم اگر که آیه 56 رو یکی از دوستان بخونن. ممنون. پس مریم حدود 3 ماه نزد الیزابت ماند و سپس به خانه بازگشت. So she goes back to Nazareth, and that's where she is. She's now been expecting a baby for 3 months. خب و در واقع اون میره به سمت ناصره و الان چشم انتظار داشتن یک فرزند در 3 ماه دیگه هست. And well, this must be just before the birth of John the Baptist. و این در واقع دقیقاً قبل از تولد یحیی تعمید دهنده هست. Because Elizabeth was 6 months pregnant when Mary came, and she stayed 3 months, so she's now 9 months, so presumably the child will be born very shortly after that. چرا که الیزابت 6 ماهه بوده که مریم پیشش رفته و ملاقاتش کرده و 3 ماه اونجا مونده و الان 9 ماهه هست و انتظار در واقع داشتن بچه رو داره. And when the child is born, Zechariah gets his ability to speak back. و وقتی که بچه به دنیا میاد، زکریا توانایی صحبت کردنش بهش برمیگرده. So let's go on now to Luke chapter 2 and see how Jesus was born. خب اجازه بدید الان بریم سراغ لوقا باب 2 و ببینیم که عیسی مسیح چجوری به دنیا میاد. So if we could read verses 1 to 7 of Luke chapter 2. ممنون میشم دوستان لوقا باب 2 آیات 1 تا 7 رو بخونید لطفاً. بله. در آن روزها آگوستوس قیصر فرمانی صادر کرد تا مردمان جهان همگی سرشماری شوند. این نخستین سرشماری بود و در ایام فرمانداری کورینیوس بر سوریه انجام میشد. پس هر کس روانه شهر خود شد تا نامنویسی شود. یوسف نیز از این شهر ناصر جلیل رسوار بیت لحم یهودیه زادگاه داوود شد، زیرا از نسل خاندان داوود بود. او به آنجا رفت تا با نامزدش مریم که زایمانش نزدیک بود نامنویسی کنند. هنگامی که آنجا بودند وقت زایمان مریم فرا رسید و نخستین فرزندش را پسر بود به دنیا آورد. او را در قنداقی پیچید و در آخوری خوابانید، زیرا در مهمانسرا جایی برایشان نبود. Right, so there are several points to notice here. First of all is the way that they enroll people ready for collecting taxes from them.
خب نکات زیادی هست که اینجا میشه بهش توجه کرد. اولین نکته در واقع شیوه و روش در واقع سرشماری اونها هست از طریق مالیات. And we know how this was done because we have retrieved documents, archivists have found documents which explain for the census office how they were going to carry out the census. خب ما این رو از این طریق میتونیم مطمئن باشیم که در واقع نتایجش رو دیدیم از طریق در واقع باستانشناسی، سرشماری هایی که اون موقع انجام شده از طریق مقاماتی که اون موقع بودن رو در واقع در اختیار داریم. So everyone was registered with a particular tax office in some town, and they had to go back to that town to be counted. و هر کسی در واقع به صورت ویژه از طریق یک اداره مالیاتی در واقع ثبت نام شده و برای سرشماری باید به اون اداره در واقع ثبت نام و مالیاتی میرفته. Well, Joseph was registered in Bethlehem, which was where he probably grew up. و یوسف در واقع در بیت لحم سرشماری شده بوده و ثبت نام شده بوده، جایی که در واقع اونجا بزرگ شده بوده. And King David came from Bethlehem, and his male descendants would carry on living there. So that's where Joseph was born. و پادشاه داوود در واقع از بیت لحم بوده و در واقع نسلش هم اونجا بودن و اونجا جاییه که یوسف در واقع به دنیا آمده. And so he has to travel back to Bethlehem, and he takes Mary with him because she's going to be his wife very soon. پس اون میبایستی که برمیگشته و در واقع به بیت لحم میرفته، ولی باید میرفته و همسرش رو هم در واقع با خودش میآورده. And when they got there, they couldn't stay in the best rooms. ولی وقتی که رسیدن اونجا اونا نتونستن در واقع در یک اتاق مناسبی بمونن. No, I don't know what it talks about in what it says in Farsi. In English, it tends to talk about an inn, a hotel or something. Yes. و گفتن که من نمیدونم دقیقاً تو فارسی چی نوشته، ولی توی انگلیسی حالت مهمانخانه، یعنی در واقع مهمانخانه یا یک هتل کوچک اینجوری نوشته. In fact, that isn't what the Greek word means. در حقیقت این چیزی نیست که لغت یونانی معنیش باشه. So the Greek word is a word that means a guest room. لغت یونانی در واقع یک جاییه که به معنی یک اتاق مهمان هست. So Joseph and Mary go back to Bethlehem, where Joseph comes from. When they get there, the guest room in the house is full. و در واقع یوسف و مریم باید برمیگشتن میرفتن به بیت لحم و وقتی که به اونجا میرسن مهمانخانه ها همه پر بودن. Presumably there's some more important member of the family who is now living in the guest room. و احتمالاً در واقع افراد خیلی مهمتر خانواده ها توی اون مهمانخانه ها الان بودن در واقع. Well, the houses in those days tended to have rooms which would sometimes have animals in, and they turn the animals out from one of those, and Mary and Joseph go and live in that room. و خب اون موقع ها خونه ها طوری بوده که ممکن بوده که یک اتاقش در واقع مختص حیوانات بوده و اینطور به نظر میرسه که اون اتاقی که برای حیوانات بوده حیوانات رو در واقع به گوشه‌ای هدایت کردن یا بیرون کردن و مریم و یوسف اونجا رفتن. And we don't know how long they were there before Jesus was born. و ما نمیدونیم که در واقع قبل از تولد عیسی مسیح اونها چه مدتی اونجا بودن. But one presumes that she was too close to having the baby to go all the way back to Nazareth. ولی به نظر میرسه در واقع به دنیا آمدن بچه خیلی نزدیک بوده، چرا که اونها دیگه نمیتونستن برگردن برن ناصره. So she gives birth to Jesus, and they put him in the thing they would normally use to have the food for the animals.
و اونها در واقع اونجا بچه رو مریم به دنیا میاره و در واقع بچه متولد شده رو توی یک قسمتی که برای غذا دادن به حیوانات آماده کرده بودن اونجا میذارن. Say a little bit more about the census. The kingdom of Judea, where Jesus was born, wasn't part of the Roman Empire. خب یک مقدار در مورد سرشماری بیشتر بگیم. در واقع پادشاهان اون موقع یک قسمتی از فرمانروایی رومیان نبودن. It had a king called Herod. و اونها یک پادشاهی داشتن که به معنی که به نام هیرود بوده. But he was only king because the Romans let him be king. ولی اون فقط یک پادشاه بوده چرا که رومیان به اون اجازه دادن که پادشاه بشه. The Romans decided what happened in his kingdom as much as he did, if not more. و در واقع رومیان بودن که تصمیم میگرفتن که هیرودیس در واقع تو پادشاهیش چه کارها کنه به جای اینکه خودش بخواد تصمیم بگیره. And the Romans used to have fairly regular censuses to find out how many people they could get taxes out of. و در واقع رومیان خیلی به طور مدام خودشون سرشماری رو انجام میدادن و میدونستن که در واقع هر کسی چه مقداری مالیات باید بده. But it seems that this particular census was interrupted in the middle, and it was finished quite a bit later when Quirinius was the governor. و به نظر میرسیده که این بار یک مقداری سرشماری متفاوت انجام شده و کمی دیرتر در واقع تموم شده وقتی که کورنلیوس در واقع اون موقع یکی از مقامات دولتی بوده. The other thing to notice is in verse 7, it described Jesus as her first son. و نکته دیگه که باید بهش توجه کنیم در آیه 7 هست که در واقع عیسی رو به عنوان پسر اول در واقع معرفی کرده. And that is telling us that Mary had other children later on. و این به این معنیه که مریم قراره که بعدها بچه‌های دیگه هم داشته باشه. Now, when Jesus was born, there were other things that happened as well. خب وقتی که عیسی به دنیا آمد اتفاقای دیگه هم بود که در واقع تو اون موقعیت اتفاق افتاد. And the first one is, in my mind, the strangest of all. خب اولین اتفاق در واقع توی ذهن من از همه عجیب تره. So we've got Luke 2 still and verses 8 to 14. خب ما هنوز توی لوقا باب 2 هستیم آیات 8 تا 14. اگه بخونید دوستان ممنون میشم. لوقا باب 2 آیات 8 تا 14. در آن نواحی شبانانی بودند که در صحرا به سر می‌بردند و شب هنگام از گله خود پاسداری می‌کردند. ناگاه فرشته خداوند بر آنان ظاهر شد و نور جلال خداوند بر گردشان تابید. شبانان سخت وحشت کردند، اما فرشته به آنان گفت مترسید، زیرا بشارتی برایتان دارم، خبری بس شادیبخش که برای تمامی قوم است. امروز در شهر داوود نجات دهنده‌ای برای شما به دنیا آمد. او خداوند مسیح است. نشانه برای شما این است که نوزادی را در قنداقی پیچیده و در آخری خوابیده خواهید یافت. ناگاه گروهی عظیم از لشکریان آسمان ظاهر شدند که همراه آن فرشته در ستایش خدا می‌گفتند. ممنون. So it's very unusual to have a large number of angels. خب این خیلی غیر معمول بوده که تعداد زیادی فرشته باشن. In the whole Bible, I counted only 21 times when an angel appears at all. و در کل کتاب مقدس کلا میتونیم بشمریم که 21 بار کلا ذکر شده که فرشته‌ای ظاهر شده. And apart from this occasion, the largest number that appear at once is 3.
و به غیر از این مورد بیشترین در واقع مقدار تعداد فرشته‌ای که همزمان ظاهر شده 3 تا بوده. And here you have a huge number of angels who come and tell the shepherds in the fields. ولی اینجا تعداد بسیار زیادی فرشته در واقع ذکر شده که میان و در واقع به چوپانانی که توی زمین ها داشتن کار میکردن اونجا بودن ظاهر میشن. It's almost as though the angels are so happy about it that they've all got together on the hills. به نظر میرسه که فرشته ها انقدر خوشحال بودن از این اتفاق که همه در واقع با هم به در واقع ظاهر شده بودن بالای تپه ها. But there happen to be shepherds on those hills who see them, so the angels talk to the shepherds and say, the Savior's been born and he's in Bethlehem. ولی اتفاقی که میفته خب در حین شادی اونها چوپانان اونها رو میبینن و فرشته ها به چوپانان میگن که شادی عظیمی رخ داده و فرزندی در بیت لحم به دنیا آمده. But the shepherds decide to go to Bethlehem and see what's happened. و چوپانان تصمیم میگیرن که برن به بیت لحم و خودشون ببینن که چه اتفاقی افتاده. And they find Jesus, they find Joseph and Mary and the baby. They don't know his name yet. And there he is lying in a manger. And they've seen the king to come, although maybe they'll never see him again. و در واقع اونها میرن که مریم و یوسف رو پیدا میکنن که اونجا نشستن که البته اسم بچه رو هنوز نمیدونستن. اونها عجله میکنن که بچه رو ببینن که چرا که میخواستن پادشاه رو ببینن، شاید که بعداً دیگه فرصت دیدن پادشاه رو نمیداشتن. The interesting thing, or one of the interesting things for me is in verse 19, little detail. و در واقع جزئیات بیشتر در این مورد در آیه 19 دیده میشه. اگر بخونید ممنون میشم آیه 19 رو. اما مریم این همه را به خاطر میسپرد و در دل خود به آنها میاندیشید. So we find out what Mary is thinking secretly. خب ما اینجا این رو میفهمیم که مریم داره پنهانی به چی فکر میکنه. That suggests that Luke actually went and talked to Mary about it. و اینطور به نظر میاد که در واقع لوقا میره و از مریم راجع به این میپرسه. So Jesus has been born in Bethlehem. خب عیسی مسیح در بیت لحم متولد میشه. And there's probably a gap, we don't know how long, before he's visited by some more people. و یک در واقع بازه زمانی بوده که ما نمیدونیم دقیقاً چه مدتی بوده اون بازه زمانی تا زمانی که اون با توسط افراد دیگه دیده بشه. So now we're going over to Matthew chapter 2. خب حالا میخوایم که بریم سراغ متی باب 2. And I'm going to look at this in some detail tomorrow, so I'm going to look at it very briefly now. خب ما در واقع فردا میخوایم که یک نگاه عمیق‌تری به این قسمت بندازیم فردا، ولی الان میخوایم که یک مقدار کلی‌تر بررسی کنیم این قسمت رو. But if we read Matthew chapter 2 and verses 1 and 2. اگر که لطف کنید متی باب 2 آیات 1 و 2 رو بخونید ممنون. چون عیسی در دوران هیرودیس پادشاه در بیت لحم یهودیه به دنیا آمد، آن چند موقع از مشرق زمین به اورشلیم آمدند و پرسیدند کجاست آن مولود که پادشاه یهود است، زیرا ستاره او را در مشرق دیده‌ام و برای پرستش او آمده ایم. So Herod the king was a very cruel man. خب هیرودیس پادشاه یک مرد بسیار ظالمی بوده. And he had with the help of the Romans made himself
the king of the Jews. و اون در واقع با کمک رومیان خودش رو پادشاه یهودیا کرده بوده. But he was very worried that somebody else would take the throne away from him. ولی خیلی نگران بوده که یک فردی بیاد و تاج و تخت رو از دست اون بگیره. So he had a tendency to kill people who looked like they might have become king instead of him. پس اون تمایل زیادی داشته برای کشتن افرادی که حس می‌کرده اگر که میخوان بیان و به جای اون شاه بشن. And the Roman emperor said he would rather be one of Herod's pigs than his sons. و در واقع امپراتوری روم بهش میگفته که اون قراره که یکی از در واقع پسرش در واقع یکی از هیرودها بشه. That's because Herod was Jewish, so he didn't eat pig meat and the pigs stayed alive. و در واقع این به این دلیل بوده که هیرودیس در واقع یهودی بوده و گوشت خوک رو نمیخورده و هنوز زنده بوده یعنی خوک ها. But his sons got suspected of maybe they were going to replace him as king and they got killed. ولی خب پسراش در واقع شک بر این میرفته که به جاش بخوان که در واقع شاه بشن پس کشته شدن. We know that Herod did very many cruel things, had many of the people killed, so many times that only a few of them have been written in history books. در واقع ما این رو میدونیم که هیرودیس بسیار ظالم بوده و افراد خیلی زیادی رو کشته توی در واقع دوران سلطنتش، ولی تعداد کمی در کتاب‌های تاریخ در واقع نوشته شده. But the wise men come from the east. They could very well have come from Iran. خب مردان خردمند در واقع از سمت شرق میان که به نظر میرسه خیلی بیشتر به نظر میرسه که از سمت ایران اومدن. And they think, well, this person that's being born is going to be a king, so let's look for him in the king's palace. خب اونها فکر میکردن خب فردی که به دنیا اومده قراره که پادشاه بشه، پس بریم و در قصر پادشاه دنبالش بگردیم. They go to the king's palace, and of course that tells Herod that someone is being born who is going to be king. خب پس اونها به سمت قصر پادشاه میرن و این قضیه به هیرودیس این موضوع رو میرسونه که قرار یک نفری پادشاه بشه. Well, Herod would know it wasn't going to be part of his family. و هیرودیس این رو میدونه که اون فرد قرار نیست که یکی از افراد خانواده خودش باشه. So he tells the wise men where the Messiah is promised to have come from. و در واقع اونها به هیرودیس میگن که مسیح در واقع وعده داده شده بوده که از کجا میاد. And he tells the wise men to come back and say when they found the child, so that Herod can find him as well. و بنابراین اون در واقع به مردان خردمند میگه که وقتی که بچه رو پیدا کردید برگردید و به من هم بگین، چرا که میخواسته بدونه که اون هم بدونه که بچه کجاست. But Herod knows they're going to Bethlehem. ولی هیرودیس میدونسته که اونها دارن میرن به بیت لحم. But the wise men follow a star that they've seen, and some astronomical object that they've seen, and it identifies where Jesus is. ولی مردان خردمند در واقع ستاره‌ای رو دنبال میکردن که یعنی از طریق ستاره شناسی اونها رو هدایت میکرده به سمت جایی که عیسی مسیح اونجا بوده. And they find Jesus and they give gifts to the family. و اونها عیسی رو پیدا میکنن و هدایایی رو به خانواده‌اش میدن. So let's read Matthew chapter 2, verses 9 to 11.
خب اجازه بدید متی باب 2 آیات 9 تا 11 رو با هم بخونیم. ممنون میشم. متی باب 2 آیات 9 تا 11 رو بخونید لطفا. ایشان پس از شنیدن سخنان پادشاه روانه شدند و همان ستاره‌ای که در مشرق دیده بودند پیشاپیش آنها میرفت تا سرانجام بر فراز مکانی که کودک بود باز ایستاد. ایشان با دیدن ستاره بی‌نهایت شاد شدند. چون به خانه در آمدند و کودک را با مادرش مریم دیدند روی بر زمین نهاده آن کودک را پرستش نمودند. سپس صندوقچه‌های خود را گشودند به هدیه‌های از طلا و کندر و مر به وی پیشکش کردند. Right. Well, Mamnoon. We tend to assume that because there were three gifts, there were therefore three wise men. خب ما اینطور در واقع میتونیم بررسی کنیم که 3 نفر بودن، چرا که 3 تا هدیه داده شده، پس به خاطر همین 3 تا مرد خردمند بودن. In fact, it doesn't say that at all. ولی در حقیقت به هیچ عنوان ذکر نشده تعدادشون. The wise men looked in the luggage and they found their gold and frankincense and myrrh. و در واقع مردان خردمند در واقع یک نگاهی میندازن به چمدون هاشون و طلا و مر در واقع در میارن و اون رو هدیه میدن. And however many there were, those were given to Jesus. و در واقع اینها هدایایی بوده که اونها میخواستن به عیسی مسیح بدن. But there's no reason to suppose there are exactly three wise men. ولی خب این دلیلی نمیشه که حالا بتونیم دقیقاً بگیم که 3 تا بودن حتما. 3 تا مرد خردمند. Well, the wise men realize that that they're not going to give away who Jesus is. و در واقع اونها در واقع میدونستن که نمیخوان در واقع بگن که عیسی کی هست. They're warned, it says, in a dream. در واقع این هشدار بهشون توی رویا داده شده بوده. So they don't go back to Herod, they leave the country and presumably go back home. پس اونها به سمت هیرودیس نرفتن و رفتن به کشوری که در واقع خونه‌شون بوده. All we know is they went back to their own country. ما فقط میدونیم که اونها برگشتن به کشور خودشون. And Herod sends soldiers and they kill all the small children in Bethlehem. و هیرودیس در واقع سربازانشون رو فرستاد تا تمام فرزندان کوچیکی که توی بیت لحم متولد شده بودن رو بکشن. Now, we don't know how many of those there were. It wasn't a very big town, so quite possibly there weren't very many children. خب ما نمیدونیم که تعداد اون بچه‌ها چند نفر بودن که البته خب شهر خیلی بزرگی نبوده و احتمالاً تعداد زیادی نبوده. But Joseph and Mary have been warned in a dream and they leave Bethlehem before Herod's soldiers turn up. ولی مریم و یوسف در واقع این هشدار توی خواب بهشون داده شد، پس بنابراین قبل از این که سربازان هیرودیس برسن اونها اونجا رو ترک کرده بودن. And so for the first few months, for the next few months, Jesus is a refugee in Egypt. پس تا 3 ماه بعدی در واقع عیسی یک پناهنده بوده در مصر. And when they come back, they go to live in Nazareth, where Mary was brought up. و بعد از اونها برمیگردن به سمت ناصره، جایی که مریم اونجا بزرگ شده. And that's where Jesus grows up and he gets known as Jesus of Nazareth. و اونجا جاییه که عیسی هم اونجا بزرگ میشه و بنابراین عیسی ناصری نامیده میشه. Right, let's think of a couple of things about it.
First one is why it's important. خب اجازه بدید یه چند تا نکته رو در این خصوص نگاهی بندازیم که اولیش بسیار مهمه. And the way Jesus is born is important because Jesus had no human father. خب روشی که در واقع عیسی از اون طریق متولد شده بسیار مهمه، چرا که عیسی پدر زمینی نداره. So he really is the Son of God. و اون در حقیقت پسر خدا هست. And we also saw before how Jesus was going to be the king that had been promised for 1,000 years. و در واقع ما قبلا دیدیم که عیسی در واقع این وعده داده شده بود که به مدت 4,000 سال که قراره که پادشاه بشه. Because David was promised that one of his descendants would be this great king who would rule the world for all of time. چرا که به پادشاه داوود در واقع این وعده داده شده بود که یکی از در واقع نسل داوود خواهد اومد که پادشاه خواهد شد و تا ابد پادشاهی خواهد کرد. So the birth of Jesus is important because it's the start of the life of this man who is going to rule the world for God in the kingdom when the world is being judged and human history comes to an end. خب پس تولد عیسی مسیح بسیار مهمه، چرا که اون فردی هست که وعده داده شده بوده به داوود که قراره در واقع در پادشاهی خدا بر کل جهان پادشاهی کنه تا در واقع در زمانی که کل دنیا به پایان میرسه و پادشاهی خدا شروع میشه. So there's a nice question for you. What time of year was Jesus born? خب اینجا یک سوال خوبی برای شما هست که دقیقاً چه زمانی از سال بوده که عیسی مسیح به دنیا آمده؟ There's a clue in the fact that the shepherds were out in the hills with their sheep. خب یه سرنخی وجود داره که در واقع چوپانان روی تپه ها بودن با در واقع گوسفندانشون. Well, you wouldn't do that in the middle of winter. و در واقع کسی نمیتونه این کار رو در وسط زمستون انجام بده. So let's do a bit of calculation. خب اجازه بدید یه مقدار در واقع حساب کتاب کنیم. Remember, we started off with Zechariah, who was a priest from the course of Abia. خب ما این رو شروع کردیم درباره در واقع زکریا که یک کشیشی بود از در واقع گروه ابیا. So there were 24 of these groups of priests. Each one was worked in the temple for 2 weeks at a time. که 24 گروه از این کشیش ها بودن که هر گروهی 2 هفته از سال رو در واقع در معبد کار می‌کردن. And it starts off at Passover, and they work through the courses in the same order every year. و اونها در واقع از پسح شروع می‌کردن و هر سال در واقع در همون زمان کار خودشون رو هر گروهی انجام میداد. And the group of Abia was the 8th of these groups, so he would be in the temple in the start of the month of July. و گروهی که در واقع گروه ابیا بودن 8مین گروه بودن که در سال در واقع تون 2 هفته میرفتن که در واقع به همین خاطر میشده شروع جولای. So then Elizabeth is expecting a baby for 6 months when the angel comes to Mary. و سپس الیزابت در واقع 6 ماهه بوده که منتظر در واقع بچه دار شدنش بوده که در اون موقع فرشته به مریم ظاهر شده. And Mary would then get pregnant and she would have a baby about 9 months after that.
و مریم در واقع فرشته بهش ظاهر میشه و باردار میشه و 9 ماه بعد از اون بچهش به دنیا میاد. So if we do the calculations, then Jesus would have been born in the month of October. خب اگر که محاسبه رو انجام بدیم میبینیم که عیسی مسیح در ماه اکتبر باید به دنیا آمده باشه. But it's not absolutely certain that Mary was pregnant for exactly 9 months. It could be a month either way extra. ولی در واقع ما نمیتونیم مطمئن باشیم که مریم دقیقا 9 ماه در واقع باردار بوده، شاید 1 ماه اضافی بیاد. So Jesus is probably born in either September or October. پس احتمالاً عیسی مسیح شاید توی اکتبر یا سپتامبر به دنیا آمده. So the first thing to notice about Christmas is that it's at the wrong time of the year. خب اولین چیزی که در مورد در واقع کریسمس به ذهن میاد اینه که سال اشتباهی، یعنی ماه اشتباهی در سال هست. So people remember the birth of Jesus at Christmas time, but it isn't when it actually happened. خب مردم در واقع در زمان کریسمس یادآور تولد عیسی میشن، ولی اون ماه دقیقاً زمان دقیقی نیست که عیسی توش به دنیا آمده. And a lot of the things people do at this time of the year are nothing to do with Christianity. و بسیاری از کارهایی که مردم در این زمان از سال انجام میدن هیچ کدومش خیلیاشون ربطی به در واقع مسیحیت نداره. So all the lights you see up in the Christmas trees, there's nothing about them in the Bible. و مثلا تمام این چیزهایی که در خصوص درخت کریسمس میبینید هیچ کدومش چیزی نیست که در کتاب مقدس ذکر شده باشه. And what happened is that hundreds of years ago, people used to have a winter celebration. و این چه که در واقع این قضیه بهش برمیگرده اینه که صدها سال پیش مردم عادت داشتن که زمستان رو جشن بگیرن. And they used to have a big party and they used to get drunk and they used to end up with violence and all the rest of it. And the church said, I know what we'll do. We'll put a feast on that date. و اونها عادت داشتن که در واقع یک جشنی بگیرن و اغلب مست میکردن و بعدش خشونت انجام میدادن و کارهایی از این قبیل انجام میدادن که کلیسا تصمیم گرفت که در واقع یک جشنی ارائه بده و این جشن اونها رو در واقع خاتمه بده. So that the people can have something Christian to celebrate. چرا که مردم میتونستن از این طریق در واقع جشن مسیحیتشون رو بگیرن. And it didn't work perfectly, but it worked a bit. خب البته کامل خیلی عالی جواب نداد، ولی خب یک مقداری خب ایدهشون جواب داد. And people do think more about Jesus at this time of the year than at many other times. و خب افراد یک کارایی در خصوص در واقع در مورد حضرت در واقع عیسی مسیح انجام میدن بیشتر از زمانهای دیگه ای در سال. So you'll find that with Christadelphians, some people keep Christmas and others don't. و اگر که دقت کرده باشید در واقع برخی از مسیحیان کریسمس رو انجام میدن، بعضیا هم نه. So some of us say it's a good time of year to think about Jesus. Why not? مثلا بعضی از در واقع کریستادلفیان ها میگن که خب این زمان خوبیه که ما یادآور عیسی مسیح بشیم، چرا که نه؟ And some say, well, it's not the right time of the year and it's not really anything out of the Bible, so we're not going to do it. و برخی دیگه هم میگن که خب این زمان دقیقی نیست که عیسی توش متولد شده باشه و توی کتاب مقدس هم همچین چیزی اصلا گفته نشده، پس ما این کار رو انجام نمیدیم. And the thing that the verse that comes to mind when I see this question is in the letter of Paul to Colossians chapter 2.
و در واقع آیه‌ای که به ذهنمون میاد آیه‌ای هست که در نامه پولس به کولوسیان هست که کولوسیان باب 2 هست. So it's Colossians chapter 2 verses 16 and 17. در واقع کولوسیان باب 2 آیات 16 تا 17. اگر بخونید ممنون میشم. دوستان میخونیم برامون کولوسیان باب 2. Okay, I can search in my application and I can read. Let me see. باب 2 آیه چند؟ آیه 16 17. الان میگم خدمتتون. 16 17. پس مگذارید کسی در خصوص آنچه میخورید و میآشامید و در خصوص نگاه داشتن اعیاد و ماه نو و روز شبات و محکومتان کند. فقط 16 و 17 هم گفتید؟ 16 و 17 رو فقط خواستم. بله اینها تنها سایه امور آینده بود، اما اصل آنها در مسیح یافت می شود. آمین. ممنون. خواهش. Welcome. So what this tells us is that if someone keeps a festival or doesn't keep a festival, that's up to them. We shouldn't judge other people on whether they keep a festival or not. خب اون چه که اینجا میگه اینه که در واقع یه عده دلشون میخواد که یک جشنی رو زنده نگه دارن، یه عده نمیخوان که اون جشن رو بگیرن و ما نباید در واقع راجع به افراد به خاطر برگزاری یک جشن قضاوت کنیم. So some people like to keep Christmas, some people don't like to keep Christmas, and we shouldn't judge either kind because there's nothing in the Bible that says you can't do it or that you can do it. خب برخی از افراد دلشون میخواد که کریسمس رو جشن بگیرن، بعضی هم نه دلشون نمیخواد، ولی ما نباید هیچ قضاوتی بکنیم چرا که توی کتاب مقدس ننوشته که جشن بگیرید، ننوشته که نگیرید. So let's do a quick summary of what we've seen. خب اجازه بدید یک خلاصه سریع انجام بدیم از اون چه که صحبت کردیم تا الان. So the first thing is that the Bible actually gives a very detailed account of the birth of Jesus. خب اولین نکته اینه که کتاب مقدس در واقع یک اطلاعات جزئیاتی در واقع در مورد تولد عیسی به ما داده. And the important thing about it is that it tells us who Jesus is and what he was going to do. و نکته مهمی که در واقع این اطلاعات به ما میده اینه که عیسی کی هست دقیقاً و قراره که چه بکنه. But the third thing, there's nothing in the Bible that says you must keep a festival at Christmas. و نکته سوم این که در کتاب مقدس ذکر نشده که شما باید در واقع جشن کریسمس رو جشن بگیرید. But it can be a very good time to think about Jesus and a good time to proclaim the gospel. ولی خب میتونه این زمان یک زمان خیلی خوبی باشه برای یادآور شدن عیسی مسیح و اذعان کردن پیام انجیل.